السلام علیکم دوستان، امیدوارم که خوب و صحتمند باشید. در این ویدیو من میخواستم که از باره اپورک یکم معلومات بدم. اپورک است یک فریلنسینگ وبسایت است که شما میتونید اونجا سرویسز خود را پروواید کنید. فرض مثال اگر نویسنده هستید میتونید که کانتنت نوشته کنید. اگر ویدیو ادیتر هستید میتونید ویدیو ادیت کنید. اگر وب دیزاینر هستید میتونید وب دیزاینینگ کنید. اگر وب دیولپر هستید میتونید وب دیولپینگ کنید. اگر گرافیک دیزاینر هستید میتونید گرافیک دیزاینینگ کنید. خب اپورک ما چه رقم میتونیم اکانت جور کنیم در اینجا؟ یک است بخی آسان است، مثل فیسبوک و گوگل اکانت. آدم میتونه اینجا هم چی جور کنه، اکانت جور کنه، ساین اپ کنه، اکانت جور میشه. برش یاد اگر گوگل اکانت داشته میتونی مستقیم از طریق گوگل اکانت برای خود اکانت جور کنی. دوم ای است که وقتی که اکانت جور کردی باز تو باید یک عکس از خود بزنی تا که مردم ها بالای اعتبار کنن که ما همراه این نفر کار منم. عکسی خود آدم که باشه بهتره یک عکسی درست شه. و از بعد تو میتونی اسپیشلیتیز خو اینجا بزنی، اسکیلز خو بزنی که تو چی کارا همونی. ما فرض مثال اینجا زدیم گرافیک دیزاین، لوگو دیزاین، فوتو ایدیتینگ، پریپرس، ادوبی ایلاستریتور، ادوبی فوتوشاپ، کورل درا، بروشر دیزاین، فلایر دیزاین، تایپ سیتینگ. شما اگر وب دیولپر بودید باز اینجا میتونید اما اسکیلز خود اد کنید. بالای از اسکیلز بزنید اونجا خودشان تگ میده که شما میتونید اگر فرض مثال من اینجا دیزاین تایپ کنم باز در زیرش امو سجیشن که میایه دیزاین رایتینگ، دیزاین تیوری، دیزاین تو کود شما میتونید اینجا اضافه کنید. و دوم چیز مهم که است اینجا باید ویدیو اینترودکشن خود یک دقیقه بزنید. اگر بزنید خوبه، اگر نزنید هم فرق نمیکنه. خب اگر آدم بزنه خوبه، یعنی یک دقیقه ویدیو اینترودکشن باشه خوبه. و سومی که شما میتونید اینجا امپلویمنت هیستری خود نوشته کنید، در کجا کار کردید. و دیگه ایژوکیشن هیستری خود را نوشته کنید، در کجا خواندید. اینجا ما که گوهرشاد های اسکول نوشته کردم. دیگه میتونید که دیپلوما و غیره اینجا بزنید. یعنی یک چی است باکس در نام تستیمونیلز. تستیمونیلز که است شما نمیتونید اینجا بزنید، بخاطر که وقتی شما در اپورک یگان پروژکت بگیرید از بعد اگر او شما را 5 استار ریتینگ داده یا 3 استار ریتینگ داده با شما میتونید اینجا او را اضافه کنید. یک است وقتی که شما جاب از اپورک گرفتید با شما میتونید اینجا تستیمونیلز اونو یک نفر دیگه شما را ریتینگ میده یا کامنت میده از بارش نه. اونجا نوشته endorsement from the past client که شما میتونید اینجا بگیرید. شما میتونید اگر چی داشت ریکوست هم کنید از اینجا. اگر اپورک پروفایل داشته یا رجیستر بوده شما سعی میتونید که اینجا ما سرتیفیکیت خورم اید کردم. و وقتی شما اکاونت خود جور کردید باز اینجا یک دانه در بالا یک دانه چی میایه مسیج که 2 step verification که شما میتونید اینجا اگر تذکره داشتید تذکره خو بدید، اگر پاسپورت داشتید پاسپورت خو بدید. یعنی یک سند باشه که شناخت شما از او باشه نه، تا که صبح روز اگر پروژه کلان گرفتید یگان فراد و غیره نشه. و سوم اینجا که است که شما پروفایل خود جور منید. پروفایل یعنی پورتفولیوی خود جور منید. اینجا سعی که ما 2 پورتفولیو دارم، یک آل ورکس یک گرافیک دیزاین. گرافیک دیزاین آردوش تقریبا یک چیز سیمیلره. شما میتونید از اینجا یک دیگه هم اید کنید. فرض مثال ما میگم ایلاستریشن، اگر یگان کار ایلاستریشن کردم باز من میتونم یک
پورتفولیوی این دیگه میت کنم اینجا به نام ایلستریشن. با شما میتونید اینجا ایدیت کنید که شما در ساعتی چند دلار کار میکنید. اگر در ساعت 15 دلار کار کنید، 3 دلار شکست خودی افورک میگیره، تکس میگیره دیگه، 12 دلار بل دست خودان شما مونه، یعنی 20% کسته اپورک میگیره. باز ورک هیستری کسته ایم از چی میایه؟ یک دفعه که امرای یک مشتری کار کرده، وقتی که تو 5 استار ریتینگ داده باز او تمام شه اینجا لیست میشه. شما میتونید اید کنید پورتفولیوی خیر اینجا اید کنید که سر کدام پروژه کار کرد در سابقه. شما میتونید از اینجا قسمی که گفتم یک دانه پورتفولیوی نو اید کنید اگر شما دارید. دیگه یکی است وقتی که اکانت جور شما میتونید در کنید. باز اینجا شما میتونید چی سلیکت کنید که ما در هفته چند ساعت میخوایم کار کنیم بالای اپورک. باز شما میتونید اینجا سعی کنید که در هفته چند ساعت شما میتونید کار کنید as needed open to offer، یا میتونید اینجا تصمیم اوقات را منظم کنید و در والا تایم زون شما میتونید انتخاب کنید در هر کشور که زندگی میکنید. باز مطابق از اون میتونید که تایم زون را انتخاب کنید. خب وقتی که تو استپ وریفیکیشن را اید کردید، دیگه یک عکس از خود را اید کردید، پورتفولیوی را اید کردید، اسکیلز اند اکسپرتیز را اید کردید، ایژوکیشنال امپلویمنت هیستری را اید کردید. از او بعد میایه که چی رقم ما میتونیم کار کنیم، چی رقم کار پیدا کنیم اینجا. از او بعد شما اینجا سعی کن فایند ورک که بالایش رفتید، باز اینجا سعی کن. خب در بالای فایند ورک که آمدین، از بعد اینجا شما میتونید سعی کنید که 70 اویلیبل کانکتس هسته، یعنی شما که نو اکاونت جور کردید باز اینجا 70 کانکتس که هسته از طرف همی خود شرکت اپورک شما را فری داده میشه. اینالی کانکتس که هسته برای پیدا کردن پروژکت یا جاب که هسته خیلی مهمه. شما میتونید کانکتس هم بخرید هم ماهانه. خود شرکت اپورک شما را 10 کانکت میده ماهانه. ولی کانکت که هسته اگر یک کار از 50 دلار کم بوده در او که هسته دو کانکت که هسته مصرف میشه. اگر کار از 600 دلار کم بوده دزو که هسته 4 کانکت مصرف میشه. اگر کار که هسته از 600 دلار زیاد شده باز دزو که هسته 6 کانکت مصرف میشه. پرپوزل پر منت کانکت که هسته 10 دانه برای شما هر ماه میده. یعنی ال کانکت اگر شما بخرید وقتی که در اکاونت خودتان پیسه بود یک کانکت که هسته 0.15 دلاره شما میتونید باز بخرید. بغیر کانکت کار پیدا نمیتونید که پرپوزل خوره در یک جای سند کنید. حالی ما کار اینجا فایند ورک که زده، بالای فایند ورک کلیک کردم، باز اینجا امو جوبز که هسته لیست هسته، این که هسته جوب لیست. حالا سیکو بزنس کارت دیزاین X2 urgent job posted 5 minutes ago، یعنی این که هسته 5 دقیقه پیش پوست کرده این نفر. استیمیت بجت 15 دلار که هسته استیمیت بجت از هسته. خب برای از 15 دلار که هسته چند کانکت ما مصرف میشه؟ 2 کانکت ما مصرف میشه. اویلیبل کانکت 70 کانکت داریم. اگر از این کار اپلای کنیم 2 کانکت ما ضایع میشه، مصرف میشه. خب
این نفر که این جاب را که پست کرده او در کجا هسته؟ از استرالیا هسته. 58 جاب پستید، 58 جاب پستید، یعنی این نفر که هسته 58 جاب در افورک هسته پست کرده. چلفت های ریت، یعنی استخدام کارمند که هسته از چلفته. شما میتونید اپلای کنید اگر های ریتش از 80 بالا باشه، به خاطر که چلفت که هسته باز کامپیتیشن تاف میشه، یعنی سخت میشه. از 8000 زیاد اسپند یعنی مصرف کرده در بالای 58 کار. 33 هایر 80 اکتیف، 33 دانه کارمند استخدام کرده که 18 دانهش فعال است که تا بالای پروژهش کار مونه. اسمال کمپانی تو 9 پیپل اینایش مهم نیست، خب مهم کی است؟ 40% های ریت از است، یعنی از 80% که بالا بود شما میتونید سبمیت پرپوزل کنید. سبمیت پرپوزل که است آلیسه که 2 کنکت مصرف میشه، 70 کنکت دارم. یک است ریکوایرمنت گفته که uploaded my previous business card، این previous business cardش است. شما میتونید جاب پستینگ بخونید، باز مطابق از او اگر الیجیبل بودید، اگر قابلیت داشتید باز میتونید اپلای کنید. باز اینجا سوالم پرسان که are you able to submit a simple or a quick sketch of you want it done. باز اینجا شما میتونید که ما این کار در طریقه اولش رقم منون بازی رقم باز تا که نفر بفهمه که شما مسلکید. سبمیت پرپوزل اینجا کسته وقتی که بالای بٹن سبمیت پرپوزل که زدید یا کلیک کردید، از بعد یک ویندوز نو اوپن میشه که اینترنت ما کم ضعیفه، تا واز شوه ما دیگه هایش میگم برید. خب most recent jobs کسته یا ورک کسته اینجا ما پر مثال اگر یک نفر اگر 1 دقیقه پیش یک کار چی کرده بود باز اینجا میایه. این الماسه کنم ما یکم ریفرش کنم باز میایه. خب پروپوزلز اینجا شما میتونید دیسکریپشن بدید که ما ایرا چه رقم میتونم انجام بدم. اینجا میتونید تاریخش بدید تا کی انجام میدم. باز اینجا میتونید نرخ بدید که تا کی میتونم انجام بدم. ما اگه 5000 زدم 20% فرق کسته 550 کم شه. خب how long will take this project، اینجا میتونید دیوریشنش بدید که 1 هفته میگیره، 1 روز میگیره، 1 ساعت میگیره. اینجا میتونید پرپوزل خورا نوشته کنید. باز اینجا دیگه سوالا که خودی از این نفر پرسان کرده اینجا میتونید جواب بده دوره. باز اینجا نمونه کاری خورا میتونید اید کنید، یعنی کم از کم میکسته 3 کنید کارشیه یا بوست اگه کنی bid for one of 3 boosted space. اگر 1 کنکت اضافه مصرف کنید باز اینجا یعنی امی کنکشن را بوست مونه، امکان اکسپتنس زیاده. خب این را که سعی کرد که چه رقم پرپوزل خورا اینجا نوشته میکنید. پرپوزل که است مهم نیه که تو فارمال باشه، فقط یکم ساده تر باشه. شما میتونید اونجا نوشته کنید که این پروژه شما رو ما چه رقم انجام میدم تا که اون نفر بفهمه که شما مسلکید، باز آردر شما رو میدیم. شما میتونید از اینجا پروفایل سلیکت کنید، یعنی لازم 2 پروفایل بوده که یک آل ورکس بوده که یک گرافیک دیزاین بوده. اگر دیگه پورتفولیو داشتید باز از اینجا میتونید سلیکت کنید. فرض مثال اگر ایلستریشن داشتم باز اینجا میتونم سلیکت کنم. خب ایرم شما یاد گرفتید، یعنی most recent work کسته، یعنی تقریبا 3 ساعت پیش را کسته پست کرده که من ندیدم. اینجا most recent یعنی اگر 5 دقیقه پیش یکان جوب آمده بود با اسکیلسی تو این نه که از ویب دیزاینینگ هم اینجا بیایه. از ویب دیزاینینگ که تو اپلای کنی خامخا قبول نموشی.
من اینجا فرض مثال وبسایت دیولپمنت میزنم. چی میایه سعی کنم اینترنت ما یکم ضعیفه تا که شما میتونید در فرق هر کاری که از طریق اینترنت شوه از فرق میتونید کنید. فرض مثال وایس اوور ترانسلیشن، دیگه مارکتینگ، نیت وبسایت دیولپر. یک است 14 دقیقه پیش پست شده، یک است 7 دقیقه پیش پست شده، یک است 8 دقیقه پیش پست شده.